بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على سیدنا رسول الله وعلى آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه پرسش و پاسخ در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. بینندمون پرسیدن چگونه میتوان قرآن را حفظ کرد؟ چگونه قرآن را حفظ کرد؟ قرآن روش‌های مختلفی برای حفظش هست. این که شما بعد از نماز صبح و بعد از نماز عصر، یا اینکه قبل از طلوع آفتاب یا قبل از غروب آفتاب این قرآن را مراجعه کنید. از بعد از نماز عصر تا غروب آفتاب وقت دارید برای مراجعه. چگونه حفظ کنید؟ یک سطری، 2 آیه، 3 آیه، 5 آیه حد اکثر بخونید، بعد 2 مرتبه برگردید. روحانی آن 5 آیه بخوانید، 2 مرتبه برگردید از اول، دوباره بخوانید 10 بار، 20 بار، 30 بار، 50 بار، 100 بار، تا اینکه این بشه ملکه شما، تا این 5 آیه یا 2 سطر یا 3 سطر بشه ملکه شما و شما زبانتون عادت بگیره، سلس باشه، نرم باشه با قرآن. این یک روش. روش دوم استماع به قرآن، کاست، سی دی، حالا هرچی هست، با موبایل، تلفن همراهتون هست، کامپیوتر، لپتاپ، هر جا که هستید این یک صفحه را مرتب گوش بدید. 2 مرتبه برگرده قاری، 2 مرتبه گوش بدید. شما در حال رانندگی گوش میدید، پشت ترافیک موندید گوش میدید، قبل از خواب گوش میدید. ببینید کمک میکنه برای حفظ قرآن. پس گوش دادن کمک میکنه، خوندن متوالی کمک میکنه، از یک مصحف استفاده کردن کمک میکنه. چطور؟ یعنی این که شما یک رسم الخط قرآنی، مثلا رسم الخط عثمان طاها، اون را انتخاب میکنید برای خوندن، زیرا که در ذهنتان این میمونه که آخر صفحه چه آیه است، صفحه سمت راست با چه آیه‌ای ختم میشه، صفحه سمت چپ با چه آیه‌ای شروع میشه، بالای صفحه چیست، پایین صفحه چیست. این زمانی که شما از یک رسم الخط قرآن، یک چاپ استفاده کنید، اما از چاپ‌های مختلف، از رسم الخط عثمانی استفاده میکنید، بعد میایید از رسم الخط مثلا پاکستانی، چاپ پاکستان استفاده میکنید، نمیشه. این ذهن شما را به هم میریزه، تشویش میکنه، حفظ شما را خراب میکنه. بنابراین از یک رسم الخط شروع کنید، استفاده کنید برای حفظ تا پایان قرآن با همون رسم الخط باشه، با همون مصحف، با همون قرآن باشه. و وقتهایی که معمولاً معدتون خالیه برای حفظ و مراجعه و کثرت تکرار، مراجعه و کثرت تکرار، یه وقت خودتون گوش بدید، به صدای خودتون رکورد کنید، ضبط کنید، ببینید کجا اشتباه میخونید. آیات متشابه را باید خیلی دقت کرد. ان الله لا يحب الظالمین، ان الله لا يحب الكافرین. کجاست؟ بعضی آیات متشابه هستند در متن، باید توجه کرد. بنابراین حفظ قرآن از این طریق، این که شما در نمازهایتون اون سوره که حفظ کردید، اون صفحه که حفظ کردید، در نمازهایتون تکرار میکنید. چه نماز ظهر باشه، چه نماز عصر، چه نماز مغرب، چه نماز صبح، اینها تکرار میکنید خودتون. اگر فرادا نماز میخونید، اگر که با جماعت نماز میخونید، نماز سنتتون، این صفحه‌ای که حفظ کردید دیروز، امروز در نمازهای سنت تکرار کنید و بخوانید. این روشی است برای حفظ قرآن. بعد از نمازهای 5 وقت هر وعده یک صفحه بخوانید، یک صفحه، نه یک ورق، یک صفحه. 2 مرتبه ظهر همینطور تکرار کنید. پس راه و روش مختلفی در این هست. رمز حفظ قرآن تکرار آن هست و کوتاه حفظ کردن. یعنی به جای که شما یک صفحه را انتخاب بکنید، 1/4 صفحه را انتخاب میکنید برای حفظ، تا اینکه حفظش چی بشه، برای شما آسان بشه. این نحوه حفظ کردن قرآن هست. بسیار هم اجر داره، بسیار هم ثواب داره. از روز اول که حفظ میکنید با وضو، با نیت این که تقربا الی الله و اجر داشته باشید، قرآن حفظ کنید.
نه به خاطر پول، نه به خاطر دنیا. این خیلی مهمه. اهدافتون برای حفظ قرآن چیه؟ برای اینکه روز قیامت قرآن از شما دفاع کند، برای اینکه شما شامل اون حدیث بشوید که اهل القرآن اهل الله و خاصته باشید، برای اینکه در روز قیامت والدین شما را ملبس به تاج کنند، به خاطر اینکه تعلیم داد شما را، قرآن را یاد داد به شما، شما را وادار کرد به قرآن خوندن. تمام اینها یک نوایایی است، یک نیت‌هایی است، یک مقاصدی است که از روز اول شما قرآن برای آن حفظ می‌کنید، نه برای امور دنیوی، نه برای اینکه به وسیله قرآن نان بخورید. خیلی مهمه. اگر کسی به وسیله قرآن میخواد نان بخوره، از روز اول هدفش این بود خداوند برکت از این حفظ و از این تلاوتش و از این زحمتش برمیداره. انما الاعمال بالنیات، تمام اعمال با نیت وصله. برای چی شما قرآن حفظ میکنید؟ برای اجر، برای ثواب، برای آخرت، یا برای دنیا؟ خیلی مهمه. بله، بسیار خوب. بینندمون در رابطه با این کسی نذر میکند سوره یاسین را حفظ کند، در حالی که قبل از نذر همه را حفظ کرده بود و یادش رفته، اما نمیتواند حفظ کند، چه کند؟ ببینید، نذر یعنی این که شما خود را ملزم کنید به یک عملی که خدا شما را بدان عمل دستور نداده، وادار نکرده. چطور؟ مثلا شما میگویید که اگر بیمار من خوب بشه، یا بیماری من خوب بشه، من 10 بار سوره یاسین را حفظ بخوانم. خب حفظم نیستید، باید بروید حفظ کنید وقتی که خوب شدید، یا بیمارتان خوب شد، یا خودتون خوب شدید از این بیماری، نجات پیدا کردید و بخوانید. چون که خود چیزی بر خود واجب کرده اید که خدا بر شما واجب نکرده. خیلی مهمه این مسئله. بعد حالا نمیتوانید مثل بقیه نذرها. یه نفر نذر میکنه 100 رکعت نماز بخونه، نمیتونه. یک نفر نذر میکنه 2 هفته روزه بگیره، نمیتونه. و تمام این نذرهایی که در توان شما نیست بهش وفا کنید، کفاره دارد. کفاره نذر هم مثل کفاره قسم هست. چگونه شما قسم یاد میکنید که فلان کار انجام ندهید، بعد انجام میدهید؟ به تعبیر عامیانه قسم خود را میشکنید. به تعبیر فقهی حنث الیمین میکنید. خلاف آنچه که قسم خوردید میگویید یا انجام میدهید. اینجا کفاره داره طبق آیه شریفه در سوره مائده. میفرماد لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان. لغو یمین مؤاخذه‌ای نیست، کفاره هم نداره. اما اون چی با اراده و عزم جزم براش قسم یاد کردید و قسم خود را شکندید، برخلاف قسم خود عمل کردید یا گفتید، باید کفاره بدید. حالا فکفارته اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اهلیکم. 10 نفر را، 10 فقیر را غذای وسط میدید، نه غذای پرس گرون، نه هم به درد نخور، وسط بین گران و ارزان. او کسوتهم، یا پوشاکشون، 10 تا فقیر پوشاک میدید. او تحریر رقبه، که نیست، برده آزاد کنید، الان نیست دیگه. بعد میفرماد فمن لم یجد فصیام 3 ایام. کسی که برده پیدا نکرد 3 روز روزه میگیره. ذالک کفارة ایمانکم اذا حلفتم واحفظوا ایمانکم. 3 روز روزه میگیرید. آخریش اگر نتوانستید اول، دوم، سوم، 3 روز روزه میگیرید. کفاره این که قسم خوردید فلان کار انجام ندهید، انجام دادید. حالا کفاره نذر هم مثل کفاره قسم هست. 10 تا فقیر غذا میدهید، یا پوشاک میدهید، یا هم 3 روز روزه میگیرید. شما نمیتوانید سوره یاسین دیگه حفظ کنید، یا نمیتوانید و اون چیزی که براش نذر کرده اید عملی کنید. اینجا 3 روز روزه میگیرید به عنوان کفاره نذر. انشالله که واضح شده باشه. بسیار خوب.
گفتید نماز جماعت واجب است یا سنت یا فرض کفایه. اختلافی است بین اهل علم. جمهور علما میگویند سنت مؤکده است. باید برای بینندگان توضیح میدیم که واجب یعنی چی، سنت یعنی چی، فرض کفایت یعنی چی. واجب یعنی باید آن را انجام داد، خود این عمل را تکرار کرد، هیچی جایگزینش نمیشه، مثل روزه، مثل نماز، مثل نماز 5 وقت. و ترک آن میشه معصیت و گناه. سنت یعنی اگر انجام دادید اجر دارید، اگر انجام ندادید گناه ندارید. فرض کفایه یعنی این که اگر گروهی در بین مسلمانان این عمل را انجام دادن از بقیه ساقط هست. مثل چی؟ مثل نماز میت. یه نفر فوت میکنه، لااقل باید 3-4 نفر روش نماز بخونند. اگر 3-4 نفر روی این میت، روی این متوفا، شخصی که فوت کرده نماز خوندن، از بقیه ساقطه. اما اگر هیچ کس روی این میت نماز نخوند، همه گناهکارند. حالا متوجه شدید فرض کفایت یعنی چی؟ فرض و واجب یکیست. سنت و فرض کفایه با هم فرق می کند. حال نماز جماعت سنت مؤکده هست نزد جمهور اهل علم، تأکید شده، نزدیک به واجب هست. سادات حنابله میگوین واجب هست، دلیل دارن براشون. دیگه چطور خدا زمانی که شما را به این که در صف جماعت هنگام جنگ میگه که نماز را ترک نکنید، اگر واجب نبود چرا میگه صف جماعت در حین جنگ؟ خود هر کس تو سنگر خودش نماز بخونه، چرا این نگو؟ این تو سنگر خودش، این تو سنگر خودش، اون تو سنگر خودش نماز بخونه. چرا فرمود که به صف بیستید؟ صف اول که رکوع و سجده رفت، صف دوم پاس بدهد. وقتی که صف اول آمد بالا، صف دوم به سجده برود و پایین برود. این یک دلیل. دلیل دوم در سوره نور میفرماید فی بیوت اذن الله ان ترفع و یذکر فیها اسمه یسبح له فیها بالغدو والآصال رجال لا تلهیهم تجارة ولا بیع عن ذکر الله و اقام الصلاة و ایتاء الزکات. آخر میگه در خانه هایی که یعنی مساجد ذکر الله میشه، بانک الله اکبر بلند میشه، شما به نماز بیستید در اون خانه ها. اون خانه ها کجاست؟ مسجد دیگه. مردانی که تجارت و دنیا آنها را از خواندن نماز در جماعت مشغول نمی کند، باز نمی دارد. خیلی مهمه. لا تلهیهم تجارت ولا بیع عن ذکر الله. این دلیل دوم. دلیل سوم میگویند حدیث هست حیث ینادا بهن، نماز جایی باز خوانده میشه اون جایی که صدای نماز میزنن. صدای نماز کجا میزنن؟ توی مساجد. الله اکبر. این دلیل سادات حنابله هست، حنبلی ها، ولی جمهور اهل علم میگویند سنت مؤکده هست. خلاصش اینه که تا بتوانید نماز را با جماعت بخوانید ای مردان، اگر نتوانستید در خانه. یک توقف کوتاه داشته باشیم، مجددا باز میگردیم خدمتتون و به این پرسش ها پاسخ میدهیم. با ما باشید. با سلام مجدد. بینندمون گفتن لطفاً درباره تخمک اهدایی و اسپرم توضیح دهید که آیا جایز هست یا جایز نیست. منظورش اینه، به نظرم در پایین صفحه هم همینو نوشته، در صورتی که خیلی خوب، این سوال چیز دیگری است. یعنی در رابطه با تخمک اهدایی چیه؟ اسپرم اهدایی چیه؟
مگر مثل قلمه و کاغذی که من به شما هدیه بدم، ساعت هست من به شما هدیه بدم، موبایل هست من به شما هدیه بدم. تخمک و اسپرم اهدایی یعنی آقا تخمک از تخمدان زن دیگری در رحم و تخمدان زن شما قرار بدهند. اسپرم یعنی شما مرد اسپرم ندارید، از مرد دیگه، از منی مرد دیگه اسپرم بگیرن و در رحم زن شما قرار بدهند. این بهش میگن اهدایی. اهدایی اسپرم و اهدایی تخمک. خودتون جواب بدید حکمش چیه؟ اون که زنا میکنه اسپرم خودش و تخمک زنی که باش زنا میکنه با هم میرن دیگه، یکیه. این یکی با دست قاطی میکنند، یعنی اسپرم مرد نامحرم در تخمدان زن نامحرم یا تخمک زن نامحرم برمیدارن در تخمدان زن شما قرار میدهند برای اینکه تولید مثل بشه. اینها جایز نیست، حرام است. حرام است، باید بدانید این مسئله جایز نیست. آخه اسپرم مال کسی دیگه هست، تخمک هم مال کسی دیگه هست، یعنی این نطفه شما نیست، نطفه شما نیست، جایز نیست و این حرام است. بله اگر نطفه خود شما باشه، اسپرم خود شما باشه و تخمک زن شما باشه در یک رحم پلاستیکی، نه رحم زن دیگه ها، در شیشه در جای دیگه قرار بگیرن، برخی از علما فتوای جواز آن را دادند. توجه کردید؟ پس اسپرم شما باش. یا این که شما اسپرمتون نمیشه، تولید مثل نمی کنید، دکتر پزشک میاد اسپرم شما رو میگیره در تخمدان زن شما قرار میده، با تخمک زن خودتون، زن شرعی خودتون آمیختی میکنه، امشاج نبتلی آمیختی میکنه، اون درسته، اون اشکالی نداره. اسپرم شوهر در تخمدان زن شرعی، اون اشکالی نداره. اما از کسی دیگه اسپرم گرفتن در تخمدان شما قرار گرفتن جایز نیست. یا تخمک از کسی دیگه گرفتن در تخمدان زن شما، خب این تخمک مال زن شما نیست، اسپرم شما با تخمک زن نامحرم آمیخته شده، تولید مثل کرده. علاج خوبه اما با حلال نه با حرام. با دنبال علاج بروید، دنبال علاج حلال بروید. اگر علاج شدید فبها، اگر علاج نشدید کار حرام انجام ندهید برای تولید مثل. این نطفه شما نیست، این فرزند شما نیست. راضی باشید به قضا و قدر الهی بعد از اینکه تمام وسائل را برای باردار شدن انجام دادید. پزشک رفتید، متخصص رفتید، دارو خوردید، عمل کردید، هیچ نتیجه نداد. میفرماید یهب لمن یشاء اناثا و یهب لمن یشاء الذکور او یزوجهم ذکرانا و اناثا و یجعل من یشاء عقیما. کسی که خداوند میل کند به او دختر میدهد، کسی که او تعالی میل فرماید به او پسر میدهد، یا به هر کدام پسر و دختر میدهد، یا کسی که بخواهد عقیم میکند. تمام شد. آمنا و سلمنا. شما عقیم هستید، حالا خودتون عقیم هستید، خانومتون عقیم هست، بالاخره شما تولید مثل دیگه نمی کنید. اما معنای حرف بنده این نیست که دنبال علاج نروید، تا آخرین لحظه دنبال علاج بروید. اما چه علاجی؟ علاج مباح، علاج حلال، نه علاج حرام. توجه فرمودید؟ به خصوص مسئله نطفه. حالا شما یه وقتی چیزی ما میشنویم که مثلا کسی سنگ کلیه داره بهش میگن آبجو بخور یا مشروبات الکلی بخور، اون حرامه، ولی خب به ضررش به خودش میرسه. ولی نطفه شما میخواید بگید این پسر منه، پسر شما نیست،
این دختر منه، دختر شما نیست. خیلی خطرناکه. مواظب باشید. بسیار خوب. بعد گفتید که ما مشتریان خود رو از قبیل قرآن دیجیتالی و قرآن پلیر یا اینکه چیز دیگری بدهیم و اسم مارک کالای خود را روی آن بنویسیم جهت تبلیغ، این کار اشکال داره یا خیر؟ ببینید اگر شما تبلیغ کنید، مثلا این لپتاپ هست اینجا گذاشته، من اینجا اسم خودم رو روش میزنم برای اینکه تبلیغ بشه برای اسم، اشکالی نداره اینجا، این اشکالی نداره. اما به ناحق و به نادرستی این ساخت چینه، شما اینجا بنویسید ساخت ژاپن، ساخت آلمان، ساخت آمریکا، این میشه دروغ. این درست نیست. یعنی یه برچسبی، یه استیکری روی این میزنید که با این کالا همخوانی نداره. توجه کردید؟ اینجا میشه حرام. این جایز نیست. ولی برای خودتون، حالا شما موبایل میفروشید، ساعت میفروشید، لپتاپ میفروشید، تب میفروشید، کامپیوتر میفروشید، هر چی میفروشید، بالاخره میخواید که یه کمی هم از مغازه خودتون درش تبلیغات باشه. بله این موبایل، این لپتاپ، این عرض شود که ساعت از فروشگاه فلانی است در مثلا تهران، در لندن، با این شماره تلفن. این اشکالی نداره. شما که سازنده آن نیستید، همه میدونن که شما سازنده آن نیستید. ولی زمانی اشکال داره که شما بنویسید ساخت made in Germany، made in Japan، made in USA، در حالی که made in China است. این میشه حرام، این میشه دروغ و این میشه غش و تقلب. اینجا درست نیست و حرام است. تبلیغات برای شرکت خودتون بکنید، تبلیغات برای اسم خودتون بکنید، اشکالی نداره، تا زمانی که مشتری برداشت نکنه که این ساخت فلان جاست و دروغ باشه. یا یک لوگو یا یک آرم، شما آرم یک شرکت معروف را بر ندارید روی این بزنید که مردم فکر کنند این از اون برند و از اون آرم معروفیه که در دنیا گران به فروش میرسد. اون آرم، اون لوگو مخصوص کالاهای گران و معروف هست. کسانی که خرید و فروششون زندگیشون لاکچریه. حالا شما بیایید یک کالای خیلی بد ساخته هند، ساخته عرض شود که بنگلادش، ساخته چین، ساخته این طرف تایوان، میخواید که یک لوگو و یک چاپی بزنید که بین المللی است و خیلی معروفه و خیلی گرانه. این حرامه، این جایز نیست، این تقلب هست. لذا شرکت ها حق دارند که شکایت کنند از شما و شما را محاکمه کنند. شرکت ها حق دارند، بس مواظب بود. بله. اگر چیزی را پیدا کنیم و صاحبش را پیدا نکنیم، با آن چه کار کنیم؟ این بهش میگن لقطه. لقطه یعنی همون چیزی که شما پیدا میکنید اگر ارزش نداره که هیچ برای خودتون. اگر ارزش داره به عنوان امانت نزد خود نگه میکنید. یا پول باشه، یا طلا باشه، یا الماس باشه، یا بالاخره یه قیمتی باشه. این طرف و اون طرفتون هم اعلام میکنید که یک چیزی قیمتی ما پیدا کردیم، یا مثلا مبلغ پول ما پیدا کردیم، کسی بیاد نشونش بگه ما بهش میدیم. نشونش بگه، مثلا من که گم کردم، کیفی پولی ما گم کردم، میگم آقا کیفی پولی من درش این چند تا چک بود، چند تا مثلا $100 بود، چند تا 500 یورو بود و همچنین، یا چند هزار درهم درش بود به عنوان مثال. نشونشه دیگه میگیم، اگر درست بود بهت میدیم. اگر این اعلام کردید و خبر را پخش کردید که نزد فلانی یک چیز قیمتی پیدا شده، هر کس بره نشانش بگه بردار. اگر صاحبش نیومد تا بعد از 1 سال
شما نگهش میدارید. بعد از 1 سال اینو دیگه به اختیار خودتون قرار میدهید که آیا درش تصرف داشته باشید یا نه. خودتون تصرف کنید یا این که باز به کسی دیگر بدهید. شما جایز التصرف هستید. ضمن این که اگر 10 سال بعد هم صاحبش اومد، شما ضامنید بایست که این را بهش برگردانید. امانت دیگه. پس تا 1 سال لقطه یا شیء پیدا شده قیمتی نزد خودتون نگه میدارید. بعد از 1 سال مال خودتونه. چه کارش میکنید خودتون میدونید. ضمن این که اگر صاحبش پیدا شد تا 10 سال بعد هم شما بایست که این به عنوان امانت به صاحبش برگردانید. معمولا چنین هست. حالا شما بگید آقا ما تو مترو پیدا کردیم، تو ایستگاه مترو، چند تا اعلام اینجا میزنید، اطلاعیه، یک شیء قیمتی ما در اینجا پیدا کردیم، هر کس که این گم کرده با این شماره تلفن تماس بگیره. تمام شد. ما زنگ میزنیم میگیم آقا یه موبایل هست به این نشانه، به اون نشانه، به این نشانه، درست بفرمایید بیاید بگیرید. یا یک کیف پولی اینقدر پول داخلشه بیاید بگیرید. وقتی که صاحبش پیدا نشد مال خودتونه تا 1 سال. تا 10 سال هم مال خودتونه. اما این که بعد از 1 سال به شما تعلق میگیره که شما بعد از 1 سال دیگه ملک خودتون باشه و جایز التصرف باشید درش. هر کاری که میخواید خودتون بردارید، میخواید کسی دیگه، و چه کار میخواید بکنید با این شیء پیدا شده، با این لقطه، شیء قیمتی. خیلی مهمه. نهایتا اگر صاحبش پیدا نکردید ممکنه بپرسید آقا به نیت این که اجرش به صاحبش برسه ما بدیم به فقیر. پول بوده به فقیر دادیم. در پروژه‌ای خیری مصرف کردیم. هیچ اشکالی نداره. خوبه. خدایا هست. صاحب این هر کس هست اجرش بهش برسه. تمام شد. کار خوبی. بینندمون در رابطه با اینکه چگونه تو کسب و کارمون برکت داشته باشیم. ببینید بیننده عزیز، برکت از عمل ماست. اگر ما زکات پولمان را بدهیم خداوند به پولمان برکت میدهد. اگر مرتب انفاق کنیم خدا جایگزین میکند. اگر به فقیر برسیم خداوند هم به ما میرسد. این وعده الهیه. 1 تومن به فقیر بده خدا به جاش 10 تومن بهت میده. اموال زکات را از تجارتتون بیرون کنید به فقیر بدهید خداوند برکت میاندازد. برکت میخواید، این برکت. اما این که شما زکات نمیخواید بدهید، صدقه هم نمیدهید، خیر و خیرات هم نمی کنید، میخواهید که خدا برکت بده به شما، یک کمی مشکل هست اینجا. 2، کثرت استغفار سبب برکت در مال میشه. زیاد استغفار کنید. 3، صله رحم انجام بدهید. به صله رحمتون برسید، رسیدگی کنید، کمک کنید، زنگ بزنید، سلام احوال پرسی تا خداوند به مالتون و عمرتون برکت بدهد. پس اینها رمز پولدار شدن و برکت در اموال هست. یه توقف کوتاه داشته باشیم، مجددا باز میگردیم خدمتتون، با ما باشید. با سلام مجدد. بینندمون پرسیدن چرا حضرت محمد با سایر دخترانش مثل حضرت فاطمه توجه نداشتن، یا چرا حضرت فاطمه در بین دختران رسول الله مطرح است. ببینید بیننده محترم، فاطمه رضی الله عنها آخرین و کوچکترین دختر پیامبر بودند و تنها فرزند رسول الله صلی الله علیه و سلم بودند که بعد از رحلت رسول الله رحلت کردند. تمام فرزندان قبل از رحلت پدرشون محمد صلی الله علیه و سلم وفات یافتند. فاطمه فرزندی است که 6-7 ماه بعد از رحلت رسول الله صلی الله علیه و سلم وفات می‌یابد. این یک مسئله. ثانیاً دختران دیگر پیامبر که شامل زینب، رقیه و ام کلثوم میشوند، یکی بعد از دیگری فوت کردند. رقیه و ام کلثوم هر دو زن سیدنا عثمان بودند. زمانی که رقیه فوت کرد،
سریعا رسول الله صلی الله علیه وسلم دختر دیگرش را جایگزین رقیه کرد، به ازدواج عثمان بن عفان درآورد و همه در قبل از رحلت پیامبر رحلت کردند. خدا چنین خواسته که پیامبر نه پسری داشته باشد نه دختری جز فاطمه بعد از رحلت خودش. پس بنابراین توجهی که به فاطمه داشتند برای اینکه دختری کوچک بودند و احتیاج به سرپرستی بیشتری داشتند و پیامبر احساس می‌کردند که این دختر کوچک باعث بیشتر بهش رسیدگی بشه و در سنین 18 سالگی هم به ازدواج علی بن ابی طالب در آوردند و تحمل سختی‌های زیاد کشیدن فاطمه زهرا رضی الله عنها و مثل امهات مؤمنین. حالا در بین امهات مؤمنین همه زحمت کشیدن، از ام المؤمنین خدیجه گرفته تا بقیه، ام المؤمنین سلمه، ام المؤمنین ام حبیبه و ام المؤمنین عایشه و حفصه. ولی ام المؤمنین عایشه بیشتر در جلو هست. کم سنتر بود، اولادی نداشت، مواظب پیامبر بود، از پیامبر حسابی نقل می کرد اون چیزی و اتفاقی که می افتاد. بعد از رحلت پیامبر هم فتوا میداد به مدت چند سال. پس علت این که فاطمه زهرا بیشتر مطرح هست این که دختر کوچکتر بوده و بقیه دخترها فوت کردند و این آخرین دختری بوده که بعد از رحلت پیامبر فوت میکنه. لذا پیامبر تمام فرزندان را از دست داده بود جز فاطمه. بیشتر بهش میرسید، بیشتر بهش توجه میکرد. بدیهیه برای انسان دیگه. توجه به ام کلثوم داشت در زمان حیات خودش، به رقیه داشت در زمان حیات خودش، به زینب داشت در زمان حیات خودش که او را به ازدواج عاص بن ربیع در آورد. بله. پس بنابراین اون چیزی که در رابطه با فاطمه بنت محمد صلی الله علیه و سلم هست به خاطر خردسالیش بوده، به خاطر اینکه تنها فرزندی که بعد از پیامبر باقی میمونه بوده و نبودن فرزندان دیگه. همه قبلا رحلت کردن و این بدیهی که بیشتر به این یکی میرسه که تنها مونده، آخر مونده، مادرش رو از دست داده، در سنین کوچیکی مادرش رو از دست، ام المؤمنین خدیجه رو از دست داد، خواهرانش یکی بعد از دیگری رو از دست داد، زینب رو از دست داد، رقیه رو از دست داد، ام کلثوم رو از دست داد، خودش تنها موند و توجه پیامبر به این دختر بوده، یعنی فاطمه زهرا رضی الله عنها. بله. بسیار خوب. میشه در مورد سجده سهو توضیح بدین اگر در رکعت سوم نماز ظهر تشهد بخوانیم حکمش چگونه است و آیا اگر در حال نماز خوندن یا بعد از نماز بفهمیم که یک رکعت بیشتر خونده ایم باید چه کار کنیم؟ ببینید سجده سهو یعنی یه وصله‌ای به نماز زمانی که نماز ما دارای اشکال میشه. زمانی که نماز ما دارای اشکال میشه این مثل یه وصله است، مثل لباسی که پاره میشه، این لباس پاره میشه ما وصله میزنیم. سجده سهو به مثابت به منزلت این وصله هست. تو نماز ما اشتباه کردیم، یا کم خوندیم یا زیاد خوندیم، بالاخره یه دگرگونی در نماز به وجود اومده. قبل از سلام دادن یا بعد از سلام دادن 2 سجده سهو میکنیم، 2 سجده سهو انجام میدهیم به عنوان اینکه جایگزین این به همخوردگی بشه. بعد گفتید یک رکعت اضافه کنید، بعد از اینکه سلام نماز دادید 2 تا سجده میکنید. نزد سادات احناف اینه که سجده بعد از سلام باشد. سادات شافعی میگن قبل از سلام باشد. چه نماز کم خوانده باشی بعد جبران کنی، چه نماز زیاد خوانده باشی بعد متوجه بشی که یک رکعت اضافه خوندی. قبل از سلام دادن سجده سهو میکنید. ولی در نزد جمهور اهل علم اینه که، یا به خصوص در نزد سادات احناف اینه که بعد از سلام دادن شما سجده سهو میکنید، به دلیل 2 حدیث که پیامبر بعد از سلام دادن 2 سجده سهو کردن یا دستور دادن که بعد از سلام دادن سجده سهو کنید. 2 سجده هست، ذکر معینی هم نداره. حالا بعضا میگوین که
سبحان من لا یسهو ولا یلهو ولا اینم اگر بلد نبودید میگید سبحان ربی الاعلی. تمام شد. سبحان ربی الاعلی. 2 سجده میکنید زمانی که در نماز اشتباه کرد. اما چه اشتباهی؟ سوال اینجاست. اگر ما رکن نماز را فراموش کردیم، سجده سهو جایگزینش نمیشه. باید خود رکن را تکرار کرد. مثلا رکوع، مثلا از رکوع بالا آمدن، مثلا سجده، مثلا سوره فاتحه خوندن یا قیام. اینها رکنه. ما فراموش کردیم سجده خیلی خوب، باید برگردیم 2 مرتبه سجده را تکرار کنیم. رکن نماز سجده سهو جایگزینش نمیشه. پس سجده سهو برای چیه؟ برای اشتباه در زیادی خوندن یا کم خوندن است که بعد متوجه میشویم. اگر کم خوندیم 1 رکعت بلند میشویم، 1 رکعت رو میخوانیم، بعداً سجده سهو میکنیم قبل از سلام دادن. و اگر زیاد خوندیم بعد از سلام خوندن سجده سهو میکنیم. 2 سجده هست. 2 سجده. بله. استاد عزیز، حکم استفاده از اجناس مارکدار چیست؟ الان گفتیم دربارش. شما استفاده میکنید، ببینید زمانی که به درجه اسراف نرسد. شما 1 ساعت میخرید مثلا 10 میلیون تومان، درسته؟ حالا تومان که ارزش نداره البته. $100 1 ساعت میخرید. ساعته کار شما میشه دیگه، بالاخره شما باش وقت میشناسید و تا آخر. 1 ساعت دیگه مثل همین میخرید $2000 یا $5000. ممکنه شما بگید این اسرافه. این بیشتر دوام دارد، اما زمانی که طلا نباشد یا ملبس به آب طلا نباشد، چون که طلا برای مردان حرام است. توجه کردید؟ بله. زندگیتون ساده باشد، بهتر از این زندگی اسراف. با ساعت شما 10 تا فقیر میشه غذا داد، سیر کرد، بی نیاز کرد. ساعت عادی بپوشید، نه ساعت گران. همون ساعت $100 کافیه. بله. و حالا شما دوست دارید که همیشه اجناس و کالای مارکدار بخرید، اشکالی نداره تا زمانی که به درجه اسراف نرسید. جایز هست. وقتی که اسراف شد حرام است. میفرماید که ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین کلوا واشربوا ولا تسرفوا. اسراف نکنید. آدم که پایمال میکنه از زمره شیاطین هست. شما در صفات عباد الرحمن اذا انفقوا لم یسرفوا ولم یقتروا و کان بین ذلک قواما. انسان مؤمن وقتی که میخواد خرج کند نه ولخرج نه هم بخیله. بین این دو، بین ذالک، بین بخل و اسراف. اینطوری. توجه کردید؟ بله. بخیل نباشید، مسرف هم نباشید. بسیار خوب. با سلام، بنده از بیکاری و از علاقه به کامپیوتر و برنامه ریزی به دستگاه های مثل ریزیور و ماهواره داشتم نصاب ماهواره شدم و هر جایی که میروم تبلیغ همه. ببینید سوال شما اینه که آیا درسته که ما مثلا تبلیغ کانال های دینی بعد گفتید میکنم؟ حالا وظیفه من به شغلم آیا پولش حلاله یا نه؟ در غالب ماهواره ها سلاح ذو حدین هستند. مثل این لپتاپی که جلو من گذاشته، مثل موبایلی که ما داریم. با موبایل میشه کلیپ های خیلی خوب و آموزنده دید، میشه هم کلیپ های مبتذل و زشت و بی اخلاقی دید. با کامپیوتر میشه، با بالاخره حالا شما که ماهواره نصب میکنید، وقتی که تبلیغ کانال های دینی میکنید برای اون خانواده کانال های دینی میارید، کانال های اخبار میارید، اجر دارید، اشکال نداره، پولت حلاله. ولی ماهواره هایی که صرفاً فیلم های مبتذل نشان میدهد، حتی فیلم جنسی بد اخلاقی یاد خانواده ها میدهد، نصب آن هم حرام است، جایز نیست. توجه کردید؟ مواظب باشید، مواظب باشید. شغلت حلاله زمانی که خودت تبلیغ برای کانال های دینی کنی. بله. اگر خواب ببینیم که
با مرده‌ای که از دنیا رفته هم دیگر رو در آغوش گرفته و گریه میکنیم، یعنی هم من و هم او گریه میکنیم. تعبیر این خواب چیه؟ لازم به ذکر است که چندین بار این خواب رو دیدم. ببینید، اولا ما معبر خواب نیستیم، این یک مسئله. دو، زمانی که میت را به خواب میبینید براش دعا کنید، دعای مغفرت کنید. میت دستش از دنیا بریده شده، من و شما که زنده ایم میریم انفاق میکنیم، دعا میکنیم، ذکر میگیم، استغفار میکنیم، نماز میخونیم، برای آخرت خودمون به جلو میندازیم. ولی این که فوت کرده چه کار کنه؟ این که الان نیست، پروندهش بسته شده، شما براش دعا کنید. لذا در حدیث داریم اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث. وقتی که انسان بمیرد تمام پروندهش از دنیا قطع میشه جز سه چیز: یک، صدقه جاریه، دو، فرزند خوبی داشته باشه که براش دعا کنه، و سه، علمی که یاد دیگری داده باشه. هر زمان میتی را به خواب دیدید براش دعا کنید. برای والدین خود هر روز دعا کنید. برای والدین خود در هر نماز دعا کنید. برای والدین خود در هر سجده دعا کنید. خیلی مهمه دعا. بهترین هدیه برای متوفا، به خصوص والدین، پدر و مادر و بستگان، دعاست. دعا کنید. اللهم اغفر لأبي و امی، اللهم اغفر لی و لوالدی، اللهم اغفر لاخی و اخواتی، اللهم، همین دعا. اللهم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات. دعا برای مؤمنین و مؤمنات. بهترین هدیه برای شخص مرده دعاست. ایها الناس، دعا هیچ سرمایه‌ای نمیخواد، هیچ تلاشی نمیخواد و از همه عبادت ها هم پرسودتر، با منفعتتر هست. یعنی اگر یک بار دعا کنید برای یک میتی در سجده خودتون، بهتر از اینه که 10 تا شتر براش نحر کنید و خیر کنید. توجه کردید؟ این همه مهمه دعا کردن. دعا کنید برای کسی که مرده است و حالا به خواب شما می آید یا نمی آید. اگر کسی بر اثر خودکشی از دنیا رفته باشد، آیا این فرد تا ابد در جهنم میماند؟ آیا اگر ما زنده ها براش دعا کنیم؟ شما براش دعا کنید. ببینید تا ابد این معصیتی انجام داده و از خدا بخواهیم که از خطا و اشتباهات او درگذرد و بهشت نصیب او کند. بله، اشکال نداره. شما از خدا بخواهید که خداوند از تقصیرش بگذرد و بهشت نصیبش کند. او اشتباه کرده، او خطا کرده، او گناه کرده، خودکشی کرده، ولی شما براش دعا کنید تا خداوند از تقصیرش بگذرد. سوال آخر اینه که چرا حضرت علی رضی الله عنه در حیات حضرت فاطمه رضی الله عنها همسر دیگری اختیار نکردند؟ این جوابش مفصله، در آخر برنامه هست، وقت نداریم. میخواستن این کار رو بکنن، پیامبر نگذاشتن. میخواستن با دختر ابو لهب، با دختر ابو جهل ازدواج کنند، ولی پیامبر نگذاشتند و لذا حضرت فاطمه ناراحت شد، دست حسن و حسین گرفت رفت پیش پدرش، گفت مردم میگن که شما از دختر دفاع نمی کنی، علی میخواد بر من هوو بیاره. پیامبر بیرون اومد، دوید و گفت علی کجاست؟ گفتن تو مسجد خوابیده. رفت گفت تو این همچون نیتی داری؟ گفت بله یا رسول الله. گفت مبادا این کارو بکنی. امکان نداره دختر حبیب الله با دختر عدو الله در یک خانه جمع بشن، حق نداری. علی عرض کرد چشم یا رسول الله. مسئله مختومه شد و اینجاست که پیامبر فرمود فاطمه بضعة منی من آذاها فقط آذانی. فاطمه تیکه گوشت منه، کسی که فاطمه را اذیت کنه انگار مرا اذیت کرده. در رابطه با این نیت علی بود که پیامبر این حرفو زد و علی تجدید نظر کرد و از تصمیمش برگشت. از این که بیننده این برنامه بودید تشکر میکنم. خدا را میخواهم که ما و شما را اهل طاعت، اهل عبادت و حسن ختام برای ما و شما قرار دهد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله وسلم و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.